اینجا شعبه جدید قلب طلاییه، همون جایی که سوخاریاشو به سبک فرانسوی میزنه با روکش نان مزه‌دار شده و بدون پوست. بچه‌ها قلب طلایی نیاوران 1000 متر جابجا شده، هم سالنش خیلی بزرگتره هم کلی جای پارک داره. این بشقاب کریسپی قلب طلاییه. آقا قلبو داری؟ کار آیفون بردار آخر. خواهش می‌کنم. 3 تا فیله کریسپی داره، 2 تا رون کریسپی داره، 10 تا قارچ کریسپی، 10 تا کوکتل کریسپی به همراه سیب زمینی و سالاد کلم و نان. اینجا از قدیم معروف بود به این مرغایی که بدون پوسته و روکشش هم کاملا متفاوته. به این میگن چیزا. پیتزاییه که خمیر نداره و با سینه کریسپی درست شده. این که پنیر داره بره توی دیپ پنیر چه شود. ماهی کریسپی هم به منوشون اضافه کردن. الان اینجا 1 2 3 4 تا تیکه ماهیه که میره داخل دیپ. البته دوستانی که میخوان سالم نوش جان بکنن میتونن دیپو دیگه نگیرن، ولی ما دیگه عادت کردیم به این پنیر دیپ. جاتون خالی. این چیز فیلته. 2 تا فیله کریسپی داره، ژامبون با پنیر گودا و سبزیجات، کنارش هم سیب زمینی داره. اینم فراید سایدز یا همون هات‌داگ کریسپی. میرسیم به پیش غذاهای خوشمزه شون. آقا اینجا کوکتل دارن، قارچ دارن، حتی سیب زمینی رو هم به صورت کریسپی در میارن. نگاه کن دیگه، ما که عادت کردیم بره توی این دیپ پنیر. یه دیپ بازی و جای همگی رو خالی میکنیم و میزنی به بدن. برو نما رو بگیر. این چه ویوی داره اینجا. همونطور که گفتم اینجا جای پارکش خیلی بهتر از شعبه اینی که قبلا داشتم. پنیر سوخاری هم که اول کلیپ دیدین، اینم پیاز کریسپی شونه. اینم سالاد سزارشونه با فیله مرغ کریسپی شده. خدایی خودتون هم حجمو نگاه کنین، هم ببینید چقدر از این زیتون سیاهای اسلایس شده ریختن. هر جایی انقدر مایه نمیذارن به کار، دمشون گرم. همونجور هم که میبینی شعبه جدیدشون سالن خیلی بزرگی داره، فضاش خیلی بیشتر از شعبه قبل، خیلی هم خوشگل‌تره. تمام غذاهاشون رو به صورت گرم ارسال هم دارن. یه بار دیگه سالن جدیدشون رو با هم دیگه ببینیم که هم خیلی بزرگتره هم خیلی قشنگتر.